به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 24. نقش یک درباری کامل را ایفا کنید. داوری: درباری کامل در دنیایی رشد می کند که همه چیز حول محور قدرت و مهارت سیاسی می چرخد. او به هنر غیر از جهتیابی تسلط دارد، چاپلوسی می کند، تسلیم مافوق می شود و بر دیگران به شیوایی ترین و زیباترین شیوه قدرت می بخشد. قوانین درباری را بیاموزید و به کار بگیرید. هیچ محدودیتی برای اینکه تا چه حد می توانید در دربار بالا بروید وجود نخواهد داشت. جامعه دربار: این یک واقعیت طبیعت بشری است که ساختار جامعه درباری خود را حول قدرت تشکیل می دهد. در گذشته دربار دور فرمانروا جمع می شد و کارکردهای بسیاری داشت. علاوه بر سرگرم کردن حاکم راهی برای تحکیم سلسله مراتب سلطنت، اشراف و طبقات بالا و نگه داشتن اشراف هم تابع و هم نزدیک به آن بود. دربار به این طرق مختلف قدرت را به کار می گیرد، اما بیشتر از همه حاکم را تجلیل و دنیای کوچک کیهانی را برای او فراهم می کند که باید برای خوشنود کردن او تلاش کند. درباری بودن بازی خطرناکی بود. یک مسافر عرب قرن 19 به دربار دارفور در جایی که سودان کنونی است گزارش داد که درباریان آنجا باید هر کاری را انجام می‌دادند که سلطان می‌کرد. اگر او مجروح می‌شد باید همان آسیب را متحمل می‌شدند. اگر هین شکار از اسبش می‌افتاد آنها هم می‌افتادند. تقلیدهایی از این دست در دربارهای سراسر جهان ظاهر شد. دردسازترین خطر نارضایتی حاکم بود. یک حرکت اشتباه به معنای مرگ یا تبعید بود. درباری موفق باید در هر صورت اطاعت و به نوعی خود را از سایر درباریان متمایز می‌کرد، در حالی که هرگز آنقدر متمایز نمی‌شد که حاکم را ناامن کند. درباریان بزرگ در طول تاریخ بر علم دستکاری مردم مسلط بودند. آنها باعث می‌شدند که پادشاه احساس پادشاهی بیشتری کند و دیگران را از قدرت آنها بترسند. آنها جادوگران ظاهر هستند، زیرا می‌دانند که بیشتر چیزها در دربار بر اساس ظاهرشان قضاوت می‌شوند. درباریان بزرگ مهربان و مؤدب هستند. تهاجم آنها پنهان و غیر مستقیم است. استادان هرگز بیش از حد لازم نمی‌گویند و از یک طرف تعریف و تمجید یا توهین پنهان بیشترین بهره را میبرند. آنها آهنرباهای لذت هستند. مردم میخواهند در اطراف آنها باشند، زیرا میدانند که چگونه راضی کنند، اما نه چاپلوسی و نه خود را تحقیر میکنند. درباریان بزرگ تبدیل به افراد مورد علاقه پادشاه و از مزایای آن موقعیت برخوردار میشوند. در نهایت آنها اغلب قدرتمندتر از حاکم میشوند، زیرا در انباشت نفوذ جادوگران هستند. امروزه بسیاری زندگی درباری را به عنوان یادگاری از گذشته و کنجکاوی تاریخی نادیده می‌گیرند. به گفته ماکیاویلی آنها چنین استدلال می‌کنند که گویی بهشت، خورشید، عناصر و انسان‌ها ترتیب حرکات و قدرت خود را تغییر دادند و متفاوت از هر چیزی هستند که در دوران باستان وجود داشتند. شاید دیگر پادشاهان خورشیدی وجود نداشته باشند، اما هنوز افراد زیادی هستند که معتقدند خورشید به دور آنها میچرخد. دربار سلطنتی ممکن است کم و بیش ناپدید شده یا حداقل قدرت خود را از دست داده باشند، اما دربارها و درباریان همچنان وجود دارند، زیرا قدرت هنوز وجود دارد.
دیگر به ندرت از درباری خواسته می شود که از اسب بیفتند، اما قوانین سیاست دربار: از خودنمایی بپرهیزید. هرگز عاقلانه نیست که درباری خود یاوه‌گویی کنید یا توجه بیش از حد به اعمال خود جلب نمایید. هرچه بیشتر درباره اعمال خود صحبت کنید، سوءظن بیشتری ایجاد می کنید. همچنین شما به اندازه کافی حسادت همسالان را برمی‌انگیزید که باعث خیانت و خنجر زدن به پشت می شوید. در بوق و کرنا کردن دستاوردهای خود بسیار مراقب باشید و همیشه کمتر از دیگران درباره خود صحبت کنید. اغلب تواضع ارجح است. سهلنگاری را تمرین کنید. هرگز نشان ندهید که خیلی سخت کار میکنید. استعداد شما باید به طور طبیعی به نظر برسد، با سهولتی که باعث شود مردم شما را به جای یک معتاد نابغه به کار بگیرند. حتی زمانی که چیزی نیاز به زحمت زیادی دارد، آن را بی زحمت جلوه دهید. مردم ترجیح میدهند خون و زحمت شما را نبینند، زیرا این خود نوعی دیگر از خودنمایی است. برای آنها بهتر است از اینکه شما چقدر با شکوه به موفقیت خود دست یافته اید شگفت زده شوند، تا اینکه تعجب کنند چرا این همه کار طول کشیده است. در چاپلوسی صرفه‌جو باشید. ممکن است به نظر برسد که مافوق شما نمیتواند به اندازه کافی چاپلوسی کند، اما زیاده روی حتی یک چیز خوب ارزش خود را از دست میدهد. همچنین باعث ایجاد سوءظن بین همسالان شما می شود. چاپلوسی غیر مستقیم را بیاموزید. برای مثال، با کم اهمیت جلوه دادن سهم خود برای اینکه استادتان بهتر به نظر برسد. ترتیبی دهید که مورد توجه قرار بگیرد. یک تناقض وجود دارد. شما نمی توانید خود را بیش از حد گستاخ نشان دهید. با این حال باید مورد توجه قرار بگیرید. در دربار لویی 14 هر کس که پادشاه تصمیم گرفت به او نگاه کند فوراً در سلسله مراتب دربار افزایش یافت. اگر حاکم در باطلاق درباریان متوجه شما نشود، هیچ شانسی برای قیام ندارید. این کار نیاز به هنر زیادی دارد. اغلب در ابتدا موضوع دیده شدن است، به معنای تحت اللفظی. پس به ظاهر بدنی خود توجه کنید و راهی برای ایجاد یک سبک و تصویر کاملا متمایز بیابید. سبک و زبان خود را با توجه به شخصی که با او سر و کار دارید تغییر دهید. شبه اعتقاد به برابری: این ایده که یکسان صحبت کردن و رفتار کردن با همه صرف نظر رتبه آنها شما را تبدیل به فردی متمدن می کند. اشتباهی وحشتناک است. کسانی که زیر دست شما هستند آن را نوعی اغماض می دانند که همین طور است و کسانی که بالاتر از شما هستند آزرده خاطر خواهند شد. شما باید سبک و شیوه صحبت خود را طوری تغییر دهید که مناسب هر فرد باشد. این دروغ نیست، عمل می باشد و بازیگری یک هنر است، نه هدیه خداوند. هنر را یاد بگیرید. این موضوع درباره فرهنگ‌های گوناگون موجود در دربار مدرن نیز صادق است. هرگز فرض نکنید که معیارهای رفتار و قضاوت شما جهانی است. ناتوانی در انطباق با فرهنگ دیگر نه تنها اوج بربریت است، شما را در مضیقه قرار می‌دهد. هرگز حامل اخبار بد نباشید. پادشاه قاصدی را می‌کشد که خبر بدی می‌آورد. این کلیشه است، اما حقیقتی در آن وجود دارد. شما باید مبارزه و در صورت لزوم دروغ و تقلب کنید تا مطمئن شوید که سرنوشت حامل خبر بد به گردن همکارانتان میافتد، نه شما. فقط خبرهای خوب بیاورید. روی کرده شما استادتان را خوشحال خواهد کرد. هرگز دوستی و صمیمیت با استاد خود را تحت تاثیر قرار ندهید. استاد شما دوست نمیخواهد، بله زیر دست میخواهد. هرگز به روشی آسان و دوستانه به او نزدیک نشوید یا
طوری رفتار نکنید که گویی در بهترین شرایط هستید. این حق اوست. اگر او تصمیم گرفت در این سطح با شما برخورد کند، محتاطانه رفتار کنید. در غیر این صورت در جهت مخالف اشتباه و فاصله بین خود را روشن کنید. هرگز کسانی را که بالا رتبه تر از شما هستند مستقیما مورد انتقاد قرار ندهید. این ممکن است بدیهی به نظر برسد، اما اغلب مواقعی وجود دارند که نوعی انتقاد برای چیزی نگفتن یا توصیه نکردن شما را در معرض خطرات دیگری قرار می‌دهد. با این حال باید یاد بگیرید که توصیه و انتقاد خود را تا حد امکان غیر مستقیم و مؤدبانه بیان کنید. قبل از اینکه تصمیم بگیرید 2 یا 3 بار فکر کنید، در کنار ظرافت و ملایمت اشتباه کنید. در درخواست لطف از کسانی که بالاتر از شما هستند صرفه‌جو باشید. هیچ چیز به اندازه رد درخواست کسی استاد را آزار نمی‌دهد. آن احساس گناه و کینه را برمی‌انگیزد. تا جایی که ممکن است به ندرت درخواست لطف کنید و بدانید که چه زمانی باید دست از کار بکشید. بهتر است به جای اینکه خود را دعاگو کنید، همیشه لطف خود را به دست آورید تا حاکم با رغبت آنها را عطا کند. از طرف دیگر حتی از یک دوست درخواست لطف نکنید. این مهمتر از همه است. هرگز با ظاهر یا سلیقه شوخی نکنید. سرزندگی و شوخ طبعی از ویژگی‌های ضروری یک درباری خوب است، اما مواقعی وجود دارند که ابتذال مناسب و جذاب است. اما از نوع شوخی درباره ظاهر یا سلیقه 2 ناحیه بسیار حساس، به خصوص با آنهایی که بالای سر شما هستند، خودداری کنید. حتی زمانی که از آنها دور هستید، آنها را امتحان نکنید. با این کار گور خودتان را میکنید. بدبین درباری نباشید. کارهای خوب دیگران را تحسین کنید. اگر مدام از همتایان یا زیر دستان خود انتقاد کنید، مقداری از آن انتقاد بر شما سرازیر می شود و هرگز جا که می روید مانند ابری خاکستری بر روی شما معلق می ماند. مردم با هر نظر بدبینانه جدید ناله می کنند و شما آنها را عصبانی خواهید کرد. با ابراز تحسین متواضعانه برای دستاوردهای دیگران به طور متناقضی توجه را به خود جلب می کنید. توانایی ابراز شگفتی استعدادی نادر و در حال مرگ است، اما هنوز هم بسیار ارزشمند می باشد. خویشتن نگر باشید. آینه یک اختراع معجزه آسایی است. بدون آن شما مرتکب گناهان بزرگ در برابر زیبایی و آراستگی خواهید شد. همچنین برای اعمال خود به یک آینه نیاز دارید. این گاهی اوقات ممکن است از آنجا ناشی شود که دیگران آنچه را در شما می‌بینند به شما می‌گویند، اما این قابل اعتماد ترین روش نیست. شما باید آینه باشید و ذهن خود را آموزش دهید که سعی کند خود را همانطور ببیند که دیگران شما را می‌بینند. آیا شما بیش از حد فحاشی رفتار می‌کنید؟ آیا برای راضی کردن خیلی تلاش می‌کنید؟ آیا به نظر می‌رسد از توجه ناامید هستید و این تصور را ایجاد می‌کنید که در حال افول هستید؟ مراقب خود باشید تا از کوهی از اشتباهات جلوگیری کنید. بر احساسات خود مسلط شوید. به عنوان یک بازیگر در نمایشنامه عالی باید گریه کردن و خندیدن را به دستور و در مواقع مناسب یاد بگیرید. شما باید بتوانید هم خشم و ناامیدی خود را پنهان و هم رضایت و موافقت خود را جلب کنید. شما باید استاد چهره خود باشید. اگر دوست دارید آن را دروغ بگویید، اما اگر ترجیح می دهید بازی را انجام ندهید و همیشه صادق و رو در رو باشید. وقتی دیگران شما را نفرت انگیز و مغرور می خوانند گله نکنید. با روح زمان متناسب باشید.
تا زمانی که دوره ای را حداقل 20 سال قبل انتخاب کنید، تأثیر خفیفی از دوران گذشته می تواند جذاب باشد. پوشیدن مدهای 10 سال پیش مضحک است، مگر اینکه از نقش دلقک دربار لذت ببرید. روحیه و طرز فکر شما باید مطابق با زمانه باشد، حتی اگر زمان احساسات شما را آزار دهد. با این حال اگر بیش از حد آینده نگر باشید، هیچ کس شما را درک نخواهد کرد. هرگز ایده خوبی نیست که بیش از حد در این زمینه برجسته شوید. بهتر است دست کم بتوانید روح زمانه را تقلید کنید. منبع لذت باشید. این مهم است. این قانون آشکار طبیعت بشری است که ما از آنچه ناخوشایند و ناپسند است فرار خواهیم کرد، در حالی که افسون و وعده لذت ما را مانند پروانه به آتش می کشاند. خودتان را شعله بسازید تا به اوج برسید. از آنجایی که زندگی در غیر این صورت پر از ناخوشایند و لذت بسیار کمیاب است، شما به اندازه غذا و نوشیدنی ضروری خواهید بود. این ممکن است بدیهی به نظر برسد، اما آنچه آشکار است اغلب نادیده گرفته می شود یا قدردانی نمی شود. درجاتی برای این وجود دارد. همه نمی توانند نقش محبوب را بازی کنند، زیرا همه از جذابیت و شوخ طبعی بهره‌مند نیستند. اما همه ما می توانیم ویژگی های خوشایند خود را کنترل و در صورت لزوم آنها را پنهان کنیم. مردی که دربار را می داند بر حرکات چشمها و چهرهش استاد است. او عمیق و غیر قابل نفوذ است. افسران بد را فریب می دهد. به دشمنان خود لبخند می زند. عصبانیت خود را کنترل می کند. احساسات خود را پنهان، قلب خود را تسخیر، صحبت و برخلاف احساساتش عمل می کند. صحنه‌های زندگی درباری، اعمال مثال زدنی و اشتباهات مرگبار. صحنه اول: اسکندر مقدونی فاتح حوزه مدیترانه و خاورمیانه تا هند، ارسطوی بزرگ را به عنوان مربی خود برگزید و در طول عمر کوتاه خود به فلسفه و تعالیم استادش پایبند بود. او یک بار به ارسطو شکایت کرد که در طول مبارزات طولانی خود کسی را ندارد که بتواند با او درباره مسائل فلسفی گفتگو کند. ارسطو در پاسخ به او پیشنهاد کرد که کالیستین، شاگرد سابق ارسطو و فیلسوفی خوش‌آتیه را به تنهایی در کارزار بعدی همراهی کند. ارسطو مهارت‌های درباری بودن را به کالیستین آموخته بود، اما مرد جوان مخفیانه آنها را مسخره کرد. او به فلسفه ناب، کلمات بی‌آراسته و بیان حقیقت اوریان اعتقاد داشت که اگر اسکندر آنقدر عاشق افکار کالیستین بود، نمی‌توانست به کسی که نظرش را می‌گفت اعتراض کند. طی یکی از لشکرکشی‌های بزرگ اسکندر، کالیستین بارها نظر خود را بیان کرد و اسکندر او را به قتل رسانید. تفسیر: در دربار صداقت یک بازی احمقانه است. هرگز آنقدر در خود فرو نروید که باور کنید استاد به انتقادات شما علاقه‌مند است، هرچقدر هم که دقیق باشد. صحنه دوم: در آغاز 2000 سال پیش در سلسله هان، محققان چینی مجموعه‌ای از نوشته‌ها را به نام 21 تاریخ گردآوری کردند. زندگی نامه رسمی هر سلسله شامل داستان‌ها، آمار و ارقام سرشماری و وقایع جنگ. هر تاریخ حاوی فصلی به نام رویدادهای غیر معمول بود و در اینجا میان فهرست‌های زلزله و سیل‌ها گاهی اوقات ناگهان توصیفاتی از مظاهر عجیبی مانند گوسفند دو سر، قازها که به عقب پرواز می‌کنند، ستاره‌هایی که ناگهان در نقاط مختلف ظاهر می‌شوند، آشکار می‌گردند. آسمان و زمین لرزه‌ها را می‌توان از نظر تاریخی تایید کرد، اما هیولاها و پدیده‌های طبیعی عجیب و غریب به وضوح عمدی وارد شدند و همیشه در خوشه‌ها رخ می‌دادند. این چه معنی می‌تواند داشته باشد؟
امپراتور چین بیش از یک انسان در نظر گرفته میشد. او یک نیروی طبیعت بود. پادشاهیش مرکز جهان بود و همه چیز حول او میچرخید. او تجسم کمال جهانی بود. انتقاد از او یا هر یک از اعمالش به منزله انتقاد از امر الهی بوده است. هیچ وزیر یا درباری جرأت نمی کرد حتی با کوچکترین هشداری به امپراتور نزدیک شود، اما امپراتورها خطاب پذیر بودند و پادشاهی از اشتباهات آنها بسیار متضرر شد. درج پدیده‌های عجیب و غریب در تواریخ دربار تنها راه هشدار دادن به آنها بود. امپراتور درباره قازها که به عقب پرواز می‌کنند و قمرها از مدار خارج می‌شوند می‌خواهند و متوجه می‌شد که به او هشدار داده شده است. اقدامات او باعث عدم تعادل جهان و نیاز به تغییر شدند. تفسیر: برای درباریان چینی مشکل چگونگی مشاوره دادن به امپراتور مسئله‌ای مهم بود. در طول سالها هزاران نفر از آنها در تلاش برای هشدار یا مشاوره دادن به ارباب خود جان باختند. انتقادات آنها برای ایمن بودن باید غیر مستقیم باشد، اما اگر خیلی غیر مستقیم بود توجیهی به آنها نمی‌شد. تواریخ راه حل آنها بود. هیچ فردی را به عنوان منبع انتقاد معرفی نکنید و توصیه ها را تا حد امکان غیر شخصی کنید، اما به امپراتور اجازه دهید از وخامت وضعیت آگاه شود. استاد شما دیگر مرکز جهان نیست، اما همچنان تصور می کند که همه چیز حول او می چرخد. وقتی از او انتقاد می کنید می بینید که شخص انتقاد می کند، نه خود انتقاد. مانند درباریان چینی باید راهی برای ناپدید شدن پشت هشدار پیدا کنید. از نمادها و سایر روش‌های غیر مستقیم برای ترسیم تصویری از مشکلات آینده استفاده کنید بدون اینکه خود را در مخاطره قرار دهید. صحنه سوم: معمار فرانسوی ژول مانسارت در اوایل کار خود برای شاه لویی 14 سفارشاتی برای طراحی اضافات جزئی به ورثای دریافت کرد. برای هر طرح او نقشه‌های خود را ترسیم می‌کرد و مطمئن می‌شد که دستورالعمل‌های لوئیس را به دقت دنبال می‌کردند. سپس آنها را به اعلیحضرت عرضه می‌کرد. درباز سن سیمون تکنیک مانسارت را در برخورد با شاه توضیح داد. مهارت خاص اون این بود که نقشه هایی رو به شاه نشون بده که اغلب شامل چیزهای ناقصی درباره اونها میشد. به طور معمول با باغ‌ها سر و کار داشت که در تخصص مانسارت نبود. پادشاه همونطور که مانسارت پیش بینی میکرد انگشت خود رو دقیقاً روی مشکل میگذاشت و روش حل اون رو پیشنهاد میکرد. در این هنگام مانسارت برای اینکه همه بشنوند فریاد میزد که اون هرگز مشکلی رو که شاه با استادی پیدا و حل کرده ندیده. اون رو از تحسین میترکید. اعتراف کرد که اون کنار پادشاه فقط شاگردی حقیر بود. در 30 سالگی با استفاده از این روش‌ها بارها و بارها مانسارت یک مأموریت سلطنتی معتبر دریافت کرد، اگرچه اون نسبت به تعداد دیگه‌ای از طراحان فرانسوی استعداد و تجربه کمتری داشت قرار بود مسئولیت بزرگنمایی ورسای رو به عهده بگیره. اون از اون به بعد به عنوان معمار پادشاه کار کرد. تفسیر: مانسارت در جوانی دیده بود که چگونه بسیاری از صنعتگران سلطنتی در خدمت لویی 14 موقعیت خود را نه به دلیل کمبود استعداد بلکه به دلیل یک اشتباه اجتماعی پرهزینه از دست داده بودند. او آن اشتباه را مرتکب نمی‌شد. مانسارت همیشه تلاش می‌کرد تا لویی احساس بهتری نسبت به خودش داشته باشد تا جایی که ممکن است به غرور پادشاه کمک کند. هرگز تصور نکنید که مهارت و استعداد مهمترین چیز است. در دربار هنر درباری مهمتر از استعداد است. هرگز آنقدر وقت خود را صرف مطالعه نکنید که از مهارت‌های اجتماعی خود غافل
شوید و بزرگترین مهارت این است که استاد را با استعدادتر از اطرافیانش نشان دهید. صحنه 4. ژان بابیتس ایزابی نقاش غیررسمی دربار ناپلئون شده بود. در کنگره وین در سال 1814 پس از اینکه ناپلئون شکست خورده در جزیره البا زندانی شد، شرکت کنندگان در این جلسات که قرار بود سرنوشت اروپا را تعیین کند از ایزابی دعوت کردند تا وقایع تاریخی را در تابلوی حماسی جاودانه کند. زمانی که ایزابی وارد وین شد، تالیران مذاکره کننده اصلی فرانسوی ها با این هنرمند ملاقات کرد. دولتمرد توضیح داد که با وجود به نقش او در این کار پیش بینی می‌کرد که صحنه اصلی نقاشی را به خود اختصاص دهد. ایزابی صمیمانه موافقت کرد. چند روز بعد دوک ویلینگتون مذاکره کننده اصلی انگلیسی ها نیز به ایزابی نزدیک شد و تقریبا همون چیزی را بیان کرد که تالیران گفته بود. ایزابی همیشه مؤدب پذیرفت که دوک بزرگ واقعا باید مرکز توجه باشد. ایزابی در استدیوی خود به این معضل فکر کرد: اگر او به هر یک از این دو نفر توجه می‌کرد، می‌توانست شکافی دیپلماتیک ایجاد کند و زمانی که صلح و توافق حیاتی بود، انواع نارضایتی‌ها را برانگیخت. با این حال زمانی که نقاشی رونمایی شد، تالیران و ویلینگتون هر دو احساس افتخار و رضایت کردند. این اثر یک سالن بزرگ پر از دیپلمات‌ها و سیاستمداران را از سراسر اروپا به تصویر می‌کشد. از یک طرف دوک ویلینگتون وارد اتاق می شود و همه نگاه ها به سمت او دوخته شده است. او مرکز توجه می شود. در همین حال در مرکز نقاشی تالیران قرار دارد. تفسیر: راضی کردن استاد اغلب بسیار دشوار است، اما راضی کردن دو استاد در یک حرکت به نبوغ یک درباری بزرگ نیاز دارد. چنین مشکلاتی در زندگی درباریان رایج است. با توجه به یک استاد دیگری را ناراحت می کند. شما باید راهی برای پیمایش ایمن بین این دو گزینه نامطلوب پیدا کنید. استادان باید حق خود را دریافت کنند. شاید ناخواسته خشم یکی را در جلب رضایت دیگری برانگیزد. صحنه 5. جورج برومل که با نام برومل نیز شناخته میشد، خود را در اواخر دهه 1700 با ظرافت عالی، ظاهرش محبوبیت سگک کفش که به زودی توسط همه شیک پوشان تقلید می شود و روش هوشمندانه اش با کلمات نشان داد، خانه او در لندن مکان شیک شهر بود. برومل در تمام مسائل مد صاحب اختیار بود. اگر او از کفش شما بدش می آمد، بلافاصله از شر آن خلاص می شدید و هرچه را او پوشیده بود می خریدید. او هنر بستن کروات را به همگان نشان داد. گفته می شود که لورد بایرن شبهای زیادی را جلوی آینه می گذراند تا راز پشت گره های بی‌نقص برومل را کشف کند. یکی از بزرگترین تحسین کنندگان برومل شاهزاده ولز بود که خود را مرد جوان شیکی تصور می کرد. برومل که به دربار شاهزاده وابسته شد و حقوق بازنشستگی سلطنتی دریافت کرد، به زودی از اقتدار خود در آنجا مطمئن شد که درباره وزن شاهزاده شوخی کرد و میزبان خود را بیگ بن نامید. از آنجایی که تزیینات چهره ویژگی مهمی برای یک شیک پوش بود، این انتقادی خشک بود. یک بار هنگام شام، زمانی که سرویس به کندی پیش می رفت، برومل به شاهزاده گفت زنگ بزن. بیگ بن. شاهزاده زنگ زد، اما وقتی خدمتکار رسید به مرد دستور داد که در را به برومل نشان دهد و دیگر او را نپذیرفت. با وجود اینکه برومل مورد نارضایتی شاهزاده قرار گرفت، همچنان با همه اطرافیان خود به همان گستاخی رفتار می کرد. به دلیل عدم حمایت شاهزاده ولز در
بدهی‌های وحشتناکی غرق شد، اما او رفتار گستاخانه خود را حفظ کرد و همه به زودی او را ترک کردند. او در رقت‌انگیزترین فقر تنها و دیوانه مرد. تفسیر: شوخ طبعی ویرانگر برومل یکی از ویژگی‌هایی بود که او را نزد شاهزاده ولز محبوب کرد، اما حتی او به عنوان داور سلیقه و مد نمی‌توانست درباره ظاهر شاهزاده شوخی کند. هرگز درباره چاق بودن یک فرد، حتی به طور غیر مستقیم و به خصوص زمانی که او استاد شماست، شوخی نکنید. فقرا در تاریخ اغلب مردمی بودند که چنین شوخی‌هایی با استاد خود کردند. صحنه ششم: پاپ اوربان هشتم می‌خواست به خاطر مهارت‌هایش در شعرنویسی که متأسفانه در بهترین حالت متوسط بود از او یاد شود. در سال 1629 دوک فرانچسکو با آگاهی از ادعاهای ادبی پاپ، شاعر فلیوتی تستی را به عنوان سفیر خود به واتیکان فرستاد. یکی از نامه‌های تستی به دوک دلیل انتخاب او را آشکار می‌کند. وقتی بحث ما تمام شد، من زانو زدم تا بروم، اما حضرتش علامتی داد و به اتاق دیگری رفت که در آن می‌خوابید و پس از رسیدن به یک میز کوچک دست کاغذی برداشت و به این ترتیب با چهره خندان رو به من کرد و گفت: می‌خواهم استادت به برخی از تصنیف‌های ما گوش بده. در واقع او دو شعر بسیار طولانی را برای من خواند، یکی در ستایش مقدس‌ترین باکره و دیگری درباره کنسمایتلت. ما دقیقاً نمی‌دانیم که تستی درباره این اشعار بسیار طولانی چه فکر می کند، زیرا بیان آزادانه نظر خود حتی در نامه‌ای برای او خطرناک بود. اما او در ادامه نوشت: من به تبعیت از حال و هوا درباره هر ساعت با تمجید لازم نظر دادم و بعد از اینکه پای حضرتش رو به خاطر چنین نشونه غیرعادی از خیرخواهی بوسیدم، هفته ها خوندن شعر رو ترک کردم. بعداً هنگامی که خود دوک به دیدار پاپ رفت، موفق شد تمام ابیات شعر پاپ را بخواند و آنقدر آن را تمجید کرد که پاپ را چنان شادمان شد که به نظر می رسید عقلش را از دست داده است. تفسیر: در مسائل سلیقه‌ای شما هرگز نمی توانید بیش از حد با ارباب خود مغرض باشید. سلیقه یکی از خاردارترین بخش‌های نفس است. هرگز ذوق استاد را زیر سوال نبرید. شعر او عالی، لباسش بی‌عیب و نقص و رفتارش الگوی همه است. صحنه هفتم: یک روز بعد از ظهر در چین باستان، چائو حاکم هان از 333 تا 358 قبل از میلاد مست شد و در باغ‌های قصر به خواب رفت. تاجدار دربار که تنها وظیفه‌اش مراقبت از لباسهای حاکم بود، از باغ‌ها گذشت و ارباب خود را دید که بدون کت می‌خوابد. از آنجایی که هوا رو به سردی می‌رفت تا جدار کت خود را روی حاکم انداخت و رفت. هنگامی که چائو از خواب بیدار شد و کت را روی خود دید، از خدمتکارانش پرسید: چه کسی لباس بیشتری بر تن من پوشانده؟ آنها پاسخ دادند: تاجدار. حاکم بلافاصله کاتبان رسمی خود را فراخواند و او را به دلیل کوتاهی در وظایفش مجازات کرد. همچنین دستور داد تا سر تاجدار را از بدنش جدا کنند. تفسیر: از حد خود تجاوز نکنید. کاری را انجام ندهید که به شما محول شده است. هرگز بیشتر از این انجام ندهید. اینکه فکر کنید با انجام کارهای بیشتر بهتر عمل می کنید. اشتباهی رایج است. هرگز خوب نیست که به نظر برسید خیلی سخت تلاش می کنید. مثل این است که دارید کمبودی را می پوشانید. انجام وظیفه‌ای که از شما خواسته شده است مردم را مشکوک می کند. اگر تاجدار هستید، تاجدار باشید. انرژی اضافی خود را برای زمانی که در دربار نیستید ذخیره کنید.
صحنه 8. یک روز نقاش ایتالیایی دوره رنسانس فرا فیلیپنی و تعدادی از دوستانش برای تفریح با یک قایق کوچک به آنکونا رفتند. در آنجا آنها از سوی دوگالی آفریقایی دستگیر و با زنجیر به باربری برده و در آنجا به عنوان برده فروخته شدند. فیلیپینو برای 18 ماه طولانی تلاش کرد و امیدی به بازگشت به ایتالیا نداشت. فیلیپینو چندین بار دید که مردی که او را خریده بود در حال عبور است. یک روز تصمیم گرفت با استفاده از زغال سوخته پورتره این مرد را ترسیم کند. او که هنوز در زنجیر خود بود یک دیوار سفید پیدا کرد، جایی که شکل تمام قد صاحبش را در لباس آفریقایی کشید. مالک به زودی این موضوع را شنید، زیرا هیچ کس قبلا چنین مهارتی در طراحی این قسمت ها ندیده بود. به نظر یک معجزه بود، هدیه ای از طرف خدا. این نقاشی آنقدر صاحب را خوشحال کرد که فوراً فیلیپو را آزاد کرد و او را در دربار خود به کار گرفت. همه مردان بزرگ در ساحل باربری آمدند تا پورترهای رنگی باشکوهی را که فیلیپو انجام داد ببینند. در نهایت برای قدردانی از افتخاری که از این راه برای او به ارمغان آورد، صاحب فیلیپو هنرمند را سالم به ایتالیا بازگرداند. تفسیر: ما که برای مردم دیگر زحمت می‌کشیم، همه به نحوی توسط دزدان دریایی اسیر و به بردگی فروخته شده ایم. اما مانند فرا فیلیپو که تا حدی کمتر بسیاری از ما دارای استعداد و توانایی انجام کاری بهتر از افراد دیگر هستیم، استعدادهای خود را به ارباب خود هدیه کنید تا از دیگر درباریان برتری یابید. در صورت لزوم به او اجازه دهید اعتبار را بپذیرد. این فقط موقعیتی خواهد بود از او به عنوان یک پله راهی برای نشان دادن استعداد خود و در نهایت خرید آزادی از بردگی استفاده کنید. صحنه 9. روزی آلفسنو اول آراگون خدمتکاری داشت که به پادشاه گفت که شب قبل خواب دیده. آلفسنو به او اسلحه، اسب و لباس هدیه داده بود. آلفسنو که مردی سخاوتمند و ارباب بود به این نتیجه رسید که تحقق این رویا سرگرم کننده خواهد بود و بلافاصله این هدایا را به خدمتکار داد. اندکی بعد همان خدمتکار به آلفسنو اعلام کرد که خواب دیگری دیده و در این خواب آلفسنو انبوهی از طلا به او داده است. پادشاه لبخندی زد و گفت از این به بعد رویاها رو باور نکن، اونها دروغ میگن. تفسیر: در برخورد با اولین رویای خدمتکار آلفسنو کنترل خود را حفظ کرد. او با تحقق بخشیدن به یک رویا ادعای قدرتی خداگونه کرد، اگرچه به شیوهی ملایم و طنز، اما در رویای دوم تمام ظاهر جادو از بین رفت. این چیزی به جز یک کلاهبرداری زشت از طرف خدمتکار نبود. پس هرگز بیش از حد درخواست نکنید و بدانید که چه زمانی باید متوقف شوید. این حق ارباب است که هر وقت بخواهد و هر چه بخواهد بدهد و این کار را بدون تلقین بکند به او فرصت رد درخواست ها خودتان را ندهید. بهتر است با استحقاق آنها لطفی به دست آورید تا بدون درخواست شما به آنها عطا شود. صحنه 10. JMW ترنر، منظره‌ساز بزرگ انگلیسی، به دلیل استفاده از رنگ‌ها که با درخشندگی و رنگین کمان عجیبی به کار می‌رفت شهرت داشت. در واقع رنگ در نقاشی‌های او به قدری چشمگیر بود که دیگر هنرمندان هرگز نمی‌خواستند کار او نقاشی‌هایشان آویزان شود. به ناچار همه چیز اطراف آن را کسل کننده جلوه می‌داد. نقاش سر توماس لارنس زمانی با شکست مواجه شد که شاهکار ترنر کلن را در نمایشگاهی بین دو اثر خود آویزان کرد. لارنس به تلخی از صاحب گالری شکایت نمود، اما صاحب گالری او را راضی نکرد. بالاخره نقاشی های یک نفر باید کنار نقاشی ترنر
آویزان می شدند. اما ترنر شکایت لارنس را شنید و قبل از افتتاح نمایشگاه آسمان طلایی درخشان کن را کمرنگ نمود و آنها را به اندازه رنگ‌های آثار لارنس کسل کننده کرد. یکی از دوستان ترنر که نقاشی را دید با نگاهی وحشت زده به هنرمند نزدیک شد. با عکس چه کردی؟ ترنر پاسخ داد خب لارنس بیچاره خیلی ناراضی بود و فقط مشکیه، بعد از نمایشگاه پاک میشه. تفسیر: بسیاری از دلواپسی‌های درباری مربوط به ارباب است که بیشتر خطرات متوجه اوست. با این حال تصور این که استاد تنها کسی است که سرنوشت شما را تعیین می‌کند اشتباه است. افراد برابر و زیر دستان شما نیز نقش مهمی را ایفا می‌کنند. دربار پر از رنجش‌ها، ترس‌ها و حسادت‌های قدرتمند است. شما باید همه کسانی را که ممکن است روزی به شما آسیب برسانند آرام نمایید. کینه و حسادت آنها را از بین ببرید و دشمنی آنها را به سمت افراد دیگر منحرف کنید. ترنر درباره برجسته میدانست که ثروت و شهرت او به نقاشان، همکار، دلالان و حامیانش بستگی دارد. چه تعداد از بزرگان توسط همکاران حسود سقوط کردند. بهتر است درخشش خود را موقتاً خفه کنیم تا اینکه از تیره‌های حسادت رنج ببریم. صحنه 11. وینستون چرچیل یک هنرمند آماتور بود و پس از جنگ جهانی دوم نقاشی‌های او تبدیل به اقلام کلکسیونی شدند. هنری لوس، ناشر آمریکایی، در واقع خالق مجلات تایم و لایف، یکی از مناظر چرچیل را در دفتر خصوصی خود در نیویورک آویزان کرد. یک بار در یک تور در ایالات متحده چرچیل با لوس در دفتر او ملاقات نمود و دو مرد با هم به نقاشی نگاه کردند. ناشر خاطر نشان کرد که تصویر خوبیه اما فکر می کنم یه چیزی در پیش زمینه نیاز داره، شاید یه گوسفند. لوس منشی چرچیل با وحشت روز بعد با ناشر تماس گرفت و از او خواست که نقاشی را به انگلستان بفرستد. لوس این کار را کرد و از اینکه شاید نخست وزیر سابق را آزرده خاطر کرده ناراحت بود. با این حال چند روز بعد نقاشی به عقب فرستاده شد اما کمی تغییر کرد. یک گوسفند تنها در حال چریدن آرام در زمین جلو بود. تفسیر: چرچیل در قامت، شهرت و سر و شانه بالاتر از لوس ایستاده بود، اما به یقین لوس مردی قدرتمند بود. بنابراین اجازه دهید یک برابری جزئی بین آنها تصور کنیم. با این حال چرچیل باید از چه چیزی از یک ناشر آمریکایی می‌ترسید؟ چرا در مقابل انتقاد یک فرد سر تعظیم فرود آورد؟ دربار دنیای کاملی از دیپلمات‌ها و دولتمردان بین‌المللی و همچنین روزنامه‌نگاران مورد توجه و محل وابستگی متقابل است. توهین به ذائقه صاحبان قدرت حتی اگر پایین تر از شما یا همتراز شما باشند عاقلانه نیست. اگر مردی مانند چرچیل بتواند انتقادات مردی مانند لوس را ببلعد، خود را درباری بدون همتا نشان می‌دهد. شاید تصحیح نقاشی او نیز حاکی از اغماض باشد، اما او این کار را به قدری زیرکانه انجام داد که لوس همه چیز جزئی را درک نکرد. از چرچیل تقلید کنید، گوسفند را بگذارید. ایفای نقش یک درباری متعهد همیشه سودمند است، حتی زمانی که در خدمت استاد نیستید. بازی ظریف درباری. تالیران به ویژه در خدمت به اربابش ناپلئون یک درباری تمام عیار بود. زمانی که این دو مرد برای اولین بار با یکدیگر آشنا می شدند، ناپلئون یک بار در گذر گفت یکی از این روزها برای نهار به خونه شما میام. تالیران خانه‌ای در اوتوی در حومه پاریس داشت. وزیر پاسخ داد
ژنرال، من افتخار میدم از اون جایی که خونه من در نزدیکی پارک بولیه میتونیم بعد از ظهر خود رو با کمی تیراندازی سرگرم کنیم. ناپلئون گفت من تیراندازی رو دوست ندارم اما عاشق شکار هستم. آیا گراز در پارک بولین وجود داره؟ ناپلئون از کورسیکا آمده بود، جایی که شکار گراز یک ورزش عالی بود. با پرسیدن اینکه آیا گراز در پارکی در پاریس وجود داره یا خیر، خود را هنوز همستانی نشان داد، تقریبا یک آدم دهاتی. با این حال تالیران نمیخندید و نمیتوانست با مردی که اکنون استاد او در سیاست بود شوخی کند، زیرا تالیران از خانواده اشرافی قدیمی بود. پاسخ داد ژنرال بسیار کمه، اما به جرئت میتونم بگم که شما یکی رو پیدا خواهید کرد. قرار شد روز بعد ساعت 7 صبح ناپلئون به خانه تالیران برسه. شکار گراز بعد از ظهر انجام می شود. ژنرال هیجان زده در تمام طول صبح درباری چیزی به جز شکار گراز صحبت نکرد. در همین حال تالیران مخفیانه از خادمانش خواست به بازار بروند، 2 خوک سیاه بزرگ بخرند و به پارک بزرگ ببرند. پس از نهار شکارچیان و سگ‌های شکاری خود به سمت پارک بولین حرکت کردند. با یک سیگنال مخفی از تالیران خدمتکاران یکی از خوک‌ها را رها کردند. ناپلئون با خوشحالی فریاد زد من یک گراز می‌بینم. ناپلئون برای تعقیب بر روی اسب خود پرید. تالیران عقب ماند. نیم ساعت طول کشید تا در نهایت گراز دستگیر شود. اما در لحظه پیروزی یکی از دستیارانش به ناپلئون نزدیک شد. او می‌دانست که این موجود احتمالاً نمی‌تواند یک گراز باشد و می‌ترسید که ژنرال به محض انتشار داستان مورد تمسخر قرار گیرد. او به ناپلئون گفت آقا مطمئناً متوجه شدین که این یک گراز نیست و خوکه. ناپلئون که در حالت خشم پرواز کرد فوراً به سمت خانه تالیران حرکت کرد. او در طول راه متوجه شد که اکنون مورد شوخی بسیاری قرار خواهد گرفت و انفجار در تالیران فقط او را مسخره تر می کند. بهتر است نمایشی با طنز درست کنید. با این حال او و ناراحتی خود را به خوبی پنهان نکرد. تالیران تصمیم گرفت ژنرال را آرام کند. او به ناپلئون گفت که به پاریس برنگردد. او باید دوباره به شکار در پارک برود. خرگوش‌های زیادی در آنجا بودند و شکار آنها یکی از سرگرمی‌های مورد علاقه لویی 16 بود. تالیران حتی به ناپلئون پیشنهاد داد که از مجموعه‌ای از تفنگ‌ها استفاده کند که زمانی متعلق به لویی بودند. با تملق بسیار او یک بار دیگر ناپلئون را مجبور به شکار کرد. در اواخر بعد از ظهر راهی پارک شدند. در طول راه ناپلئون به تالیران گفت من لویی 16 نیستم. مطمئناً حتی یک خرگوش هم نمی کشم. با این حال آن بعد از ظهر پارک به طرز عجیبی مملو از خرگوش ها بود. ناپلئون حداقل 50 نفر از آنها را کشت و خلق و خوی او از خشم و رضایت تغییر کرد. در پایان تیراندازی وحشیانه‌اش همان دستیار به او نزدیک شد و در گوشش زمزمه کرد آقا راستش رو بگم من کم کم فکر میکنم اینها خرگوش‌های وحشی نیستند. من گمان میکنم که تالیران شوخی دیگه‌ای کرده. دستیار درست میگفت. در واقع تالیران خادمان خود را به بازار فرستاده بود، جایی که 10 خرگوش خریده و سپس آنها را در پارک بولین رها کرده بودند. ناپلئون بلافاصله سوار بر اسب و از آنجا دور شد. این بار مستقیم به پاریس بازگشت. او بعداً تالیران را تهدید کرد و به او هشدار داد که آنچه را اتفاق افتاده است برای کسی بازگو نکند. اگر او مایه خنده پاریس میشد جهنمی برپا میشد. ماه‌ها طول کشید تا ناپلئون بتواند دوباره به تالیران اعتماد کند و او هرگز تحقیر او را به طور کامل نبخشید.
تفسیر: درباریان مانند جادوگران هستند. آنها به طرز فریبنده‌ای با ظاهر بازی می‌کنند و فقط به اطرافیان خود اجازه می‌دهند آنچه را می‌خواهند ببینند. با این همه فریب و دستکاری، ضروری است که مردم حقه‌ها و زیرکی شما را نبینند. تالیران جادوگر بزرگ درباری بود، ولی برای دستیار ناپلئون احتمالاً او از خوشحالی ارباب خود و شوخیش فرار می‌کرد. دربار خواهی هنری ظریف است و تله‌های نادیده گرفته شده و اشتباهات سهوی می‌تواند بهترین ترفندهای شما را خراب کند. هرگز به خطر نیفتید که گرفتار مانورهای خود شوید. هرگز اجازه ندهید مردم دستگاه‌های شما را ببینند. اگر این اتفاق بیفتد، شما فوراً در برداشت مردم از یک درباری با اخلاق عالی تبدیل به سرکشی نفرت انگیز می شوید. این یک بازی ظریف است که شما انجام می دهید. برای پوشاندن مسیرهای خود نهایت توجه را داشته باشید و هرگز اجازه ندهید که استادتان از شما چهره بردارد. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.